چرا میخوای هزینه الکی واسه پروفایل و استراکچر کنی؟ بیشتر اسکین بوسترها یا مزوژل های بازار روی بازسازی کلاژن و تولید بیشتر الاستین روی پوست کار میکنن. ناحیه و لایه تزریقشون هم معمولا درم یا هایپودرم هست، از جمله پروفایل های کلاسیک که با تکنیک بپ پوینت یا همون 5 نقطه تزریق میشه و در لایه هایپودرم. اما پروفایل های استراکچرها تکنیک تزریقش فرق میکنه و لایه تزریقش هم فرق میکنه. استراکچرها روی لایه چربی تزریق میشه. با افزایش سن و بیماری‌های مختلف یا ورزش ما دچار افزایش و کاهش وزن ناگهانی و شدید میشیم و اصطلاحاً صورتمون ممکنه دچار سینکینگ یا سگینگ بشه و یه چهره سینکر یا سگر به وجود بیاد که چهره فرو رفته یا افتاده هست. پروفایل و استراکچرها با کیس سلکشن مناسب میتونه برای این چهره ها بسیار گزینه مناسبی باشه که علاوه بر لیفت صورت و کلاژن سازی بافت چربی رو احیا میکنه، آبرسانی خیلی عمیق اتفاق میفته و صورت اون شادابی اولیش رو میتونه به دست بیاره. با مشاوره مناسب و بستگی به نیاز چهره شما ما بهتون پیشنهاد میکنیم که کدوم تزریق برای شما مفیدتره.